با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتاری دهم را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بوستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمخالف بشنوید. در اقصای عالم بگشتم بسی، بسر بردم ایام با هر کسی. تمتع به هر گوشه یافتم، ز هر خرمنی خوشه یافتم. ادامه باب دوم در احسان. چوبینی یتیمی سرافکنده پیش، مده بوسه بر روی فرزند خویش. یتیم ار بگرید کی نازش خورد، وگر خشم گیرد کی بارش برد. الا تا نگرید که عرشی عظیم، بلرزد همه گر بگرید یتیم. بر رحمت بکن آبش از دیده پاک، به شفقت بیفشانش از چهره خاک. یکی رفت و دینار از او 100,000، خلف برد صاحب دل هوشیار. نه چون ممسکان دست بر زر گرفت، چو آزادگان دست از او برگرفت. ز درویش خالی نبودی درش، مسافر به مهمان سرای اندرش. دلی خویش و بیگانه خرسند کرد، نه همچون پدر سیم و زر بند کرد. ملامت کنی گفتش ای باد دست، به یک ره پریشان مکن هرچه هست. بسالی توان خرمن اندوختن، به یک دم نه مردی بود سوختن. زر و ناز و نیمت نماند بسی، مگر کین حکایت نگفتد کسی. در این روزها زاهدی با پسر، شنیدم که می گفت جانی پدر. مجرد روی خانه پرداز باش، جوان مردی دنیا برانداز باش. پسر پیش بین بود و کارآزمای، پدر را ثنا گفت کی نیک رای. چو در تنگ دستی نداری شکیب، نگه دار وقتی فراخی حسیب. به دختر چی خوش گفت بانوی ده، که روزی نوا برگی سختی بینی. همه وقت بردار مشک و سبوی، که پیوسته در ده روان نیست جوی. به دنیا توان آخرت یافتن، به زر پنجه شیر برتافتن. به یک بار بر دوستان زر مپاش، وز آسیب دشمن به اندیشه باش. اگر روی بر خاک پایش نهی، جوابت نگوید به دستی تهی. خداوندی زر برکند چشم دیو، به دام آورد صخری جنی بریو. تهی دست در خوب رویان مپیچ، که بی سیم مردم نیرزند هیچ.
به دستی تهی بر نیاید امید، به زر برکنی چشم دیوی سفید. وگر هرچی یابی به کف برنهی، کفت وقت حاجت بماند تهی. گدایان به سعی تو هرگز قوی نگردند، ترسم تو لاغر شوی. چو منای خیر این حکایت بگفت، ز غیرت جوان مرد را رگ نخفت. پراکنده دل گشت از آن عیب جوی، برآشفت و گفت ای پراکنده گوی. مرا دستگاهی که پیرامن است، پدر گفت میراث جدی من است. نه ایشان به خست نگه داشتند، به حسرت بمردند و بگذاشتند. به دستم نیفتاد مالی پدر، که بعد از من افتد به دستی پسر. همان به که امروز مردم خورند، که فردا پس از من به یغما برند. خور و پوش و بخشای و راحت رسان، نگه می چی داری ز بهر کسان. برند از جهان با خود از خواب رای، فرومایه ماند به حسرت بجای. زر و نعمت اکنون بده کان توست، که بعد از تو بیرون ز فرمان توست. به دنیا توانی که عقبی خری، بخر جان من ورنه حسرت بری. چنان خورد و بخشید کامل نظر، ندیدند از آن عین با او اثر. به آزاد مردی ستودش کسی، که در راه حق سعی کردی بسی. جوابش نگر تا چی مردانه گفت، که چندین ستایش چی گویی بخفت. همی گفت سر در گریبان خجل، چی کردم که بر وی توان بست دل. امیدی که دارم به فضل خداست، که بر سعی خود تکیه کردن خطاست. طریقت همین است که اهل یقین، نکوکار بودند و تقصیر بین. مشایخ همه شب دعا خواندند، سحرگاه سجاده افشاندند. مقامات مردان به مردی شنو، نه از سعدی از سهروردی شنو. مرا شیخ دانای مرشد شهاب، دو اندرز فرمود بر روی آب. یکی آن که در جمع بدبین مباش، دوم آن که در نفس خودبین مباش. شنیدم که بگریستی شیخ زار، چو برخواندی آیات اصحاب نار. شب دانم از هول دوزخ نخفت، به گوش آمدم صبح گاهی که گفت. چی بودی که دوزخ ز من پر شدی، مگر دیگران را رهایی بودی. کسی گوی دولت ز میدان ربود، که در بندی آسایشی خلق بود. بیزارید وقت زن پیش شوی،
که دیگر مخر نان ز بقال کوی. به بازار گندم فروشان گرای، که این جو فروش است گندم نمای. نه از مشتری که ازدحامی مگس، به یک هفته رویش ندیده است کس. به دلداری آن مرد صاحب نیاز، به زن گفت که روشنایی بساز. به امید ما کلبه اینجا گرفت، نه مردی بود نفس از او وا گرفت. رهی نیک مردانی آزاده گیر، چو ایستاده‌ای دست افتاده گیر. ببخشای کانان که مردی حقند، خریداری دکانی بی رونقند. جوان مرد اگر راست خواهی ولیست، کرم پیشه شاه مردان علیست. شنیدم که پیر براه حجاز، به هر خطوه کردی 2 رکعت نماز. چنان گرم رو در طریق خدای، که خاری مغیلان نکندی ز پای. به آخر ز وسواس خاطر پریش، پسند آمدش در نظر کار خویش. به تلبیس ابلیس در چاه رفت، که نتوان از این خوب تر راه رفت. گرش رحمتی حق ندریافتی، غرورش سر از جاده برتافتی. یکی هاتف از غیبش آواز داد، که ای نیک بختی مبارک نهاد. مپندار اگر طاعتی کرده ای، که نزل بدین حضرت آورده ای. با احسان آسوده کردن دل، به از 1000 رکعت به هر منزلی. به سرهنگ سلطان چنین گفت زن، که خیزی مبارک دری ریزق زن. برو تا ز خوانت نصیبی دهند، که فرزندگانت نظر بر رهند. بگفتا بود مطبخ امروز سرد، که سلطان به شب نیتی روزه کرد. زن از ناامیدی سر انداخت پیش، همی گفت با خود دل از فاقریش. که سلطان از این روزه گویی چه خواست، که افطار او عید طفلان ماست. خورنده که خیرش برآید ز دست، به از صایم الدهر دنیا پرست. مسلم کسی را بود روزه داشت، که درمانده ای را دهد نان چاشت. وگرنه چه لازم که سعی بری، ز خود بازگیری و هم خود خوری. خیالات نادان خلوت نشین، به هم بر کند عاقبت کفر و دین. صفایی است در آب و آیینه نیز، ولیکن صفا را بباید تمیز. یکی را کرم بود و قوت نبود، کفافش به قدری مروت نبود. که سفله خداوندی هستی مباد،
جوان مرد را تنگ دستی مباد. کسی را که همت بلند افتد، مرادش کم اندر کمند افتد. چو سیلابی ریزان که در کوهسار، نگیرد همی بر بلندی قرار. نه در خردی سرمایه کردی کرم، تنک مایه بودی از این لاجرم. برش تنگ دست دو حرفی نوشت، که ای خوب فرجامی نیکو سریشت. یکی دست گیرم به چندین درم، که چندیست تا من به زندان درم. به چشم اندرش قدری چیزی نبود، ولیکن به دستش پشیزی نبود. به خصمان بندی فرستاد مرد، که ای نیک نامان آزاد مرد. بدارید چندی کف از دامنش، وگر می گریزد زمان بر منش. وز آنجا به زندانی آمد که خیز، وز این شهر تا پایداری گریز. چو گنجیشک در باز دید از قفس، قرارش نماند اندر آن یک نفس. چو بادی صبا زان زمان سیر کرد، نه سیری که بادش رسیدی بگرد. گرفتند حالی جوان مرد را، که حاصل کنی سیم یا مرد را. به بیچارگی راه زندان گرفت، که مرغ از قفس رفته نتوان گرفت. شنیدم که در حبس چندی بماند، نه شکوت نوشت و نه فریاد خواند. زمانها نیاسود و شبها نخفت، بر او پارسای گذر کرد و گفت. نپندارمت مال مردم خوری، چی پیش آمدت تا به زندان دری؟ بگفته جلیسی مبارک نفس، نخوردم به حیلتگری مال کس. یکی ناتوان دیدم از بند ریش، خلاصش ندیدم به جز بندی خویش. ندیدم به نزدیک رایم پسند، من آسوده و دیگری پایبند. بیمرد آخر و نیک نامی بیبرد، زهی زندگانی که نامش نمرد. تن زنده دل خفته در زیر گل، به از عالمی زنده مرده دل. دلی زنده هرگز نگردد هلاک، تنی زنده دل گر بمیرد چی باک؟ بسا زورمندا که افتاده سخت، بس افتاده را یاوری کرد بخت. دلی زیر دستان نباید شکست، مبادا که روزی شوی زیر دست. یکی در بیابان سگ تشنه یافت، برون از رمق در حیاتش نیافت. کله دلو کردان پسندیده کیش، چو حبل اندران بست دستار خویش.
به خدمت میان بست و بازو کشاد، سگی ناتوان را کمی آب داد. خبر داد پیغمبر از حال مرد، که داور گناهان از او عفو کرد. الا گر جفا کاری اندیشه کن، وفا پیش گیر و کرم پیشه کن. که حق با سگ نیکویی گم نکرد، کجا گم شود خیر با نیک مرد. کرم کن چنان کت برآید ز دست، جهانبان دری خیر بر کس نبست. گرت در بیابان نباشد چهی، چراغی بینی در زیارتگهی. به قنطار زر بخش کردن ز گنج، نباشد چو خیراتی از دست رنج. برد هر کسی بار در خردی زور، گران است پای ملخ پیش مور. تو با خلق سخی کنی نیک بخت، که فردا نگیرد خدا بر تو سخت. گر از پا در آید نماند اسیر، که افتادگان را بود دستگیر. به آزار فرمان مده بر رهی، که باشد که افتد به فرماندهی. چو تمکین و جاهت بود بر دوام، مکن زور بر مردی درویش و عام. که افتد که با جاه و تمکین شود، چو بیدق که ناگاه فرزین شود. نصیحت شنو مردمی دوربین، نپاشند در هیچ دل تخم کین. خداوند خرمن زیان می کند، که بر خوشه چین سرگران می کند. نترسد که نعمت به مسکین دهند، وزان بار غم بر دل این نهند. بسا زورمندا که افتاده سخت، بس افتاده را یاوری کرد بخت. دلی زیر دستان نباید شکست، مبادا که روزی شوی زیر دست. بنالید درویش از ضعف حال، بری تندروی خداوند مال. نه دینار دادش سیه دل نه دانگ، برو زد به سرباری از تیر بانگ. دلی سایل از جور او خون گرفت، سر از غم برآورد و گفت ای شگفت. توانگر ترش روی باری چراست، مگر می نترسد ز تلخی خواست. بفرمود کوته نظر تا غلام، براندش به خواری و زجری تمام. بنا کردنی شکر پروردگار، شنیدم که برگشت از او روزگار. بزرگیش سر در تباهی نهاد، او تارید قلم در سیاهی نهاد. شقاوت برهنه نشاندش چو سیر، نه بارش رها کرد و نه بارگیر.
فشاندش قضا بر سر از فاق خاک. مشعبید صفت کیسه و دست پاک. سراپای حالش دگرگونه گشت، بر این ماجرا مدتی برگذشت. غلامش به دستی کریم فتاد، توانگر دل و دست روشن نهاد. به دیدار مسکین شد آشفته حال، چنان شاد بودی که مسکین به مال. شبانگه یکی بر درش لقمه جوست، زی سختی کشیدن قدمهاش سوست. بفرمود صاحب نظر بنده را، که خشنود کن مردی درمانده را. چون نزدیک بردش ز خوان بهره‌ای، برآورد بی خویشتن نعره‌ای. شکسته دل آمد بری خواجه باز، عیان کرده اشکش به دیباچه راز. بپرسید سالاری فرخنده خوی، که اشکت ز جوری که آمد بروی. بگفت اندرونم بشورید سخت، بر احوال این پیری شوریده بخت. که مملوک وی بودم اندر قدیم، خداوند املاک و اسباب و سیم. چو کوتاه شد دستش از عز و ناز، کند دست خواهیش به درها دراز. بخندید و گفت ای پسر جور نیست، ستم بر کس از گردشی دور نیست. نه آن تند روی است بازارگان، که بردی سر از کبر بر آسمان. من آنم که آن روز از در براند، بر روزی منش دوری گیتی نشاند. نگه کرد باز آسمان سوی من، فرو شست گردی غم از روی من. خدای ار به حکمت ببندد دری، گشاید به فضل و کرم دیگری. بسا مفلسی بی نوا سیر شد، بسا کاری منعم سرازیر شد. در بردم ایام با هر کسی، تمتع به هر گوشه یافتم. زی هر خرمن خوشه یافتم. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری دهم را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردان برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیع.